یه سلام پر انرژی دیگه به همه دانشجویان عزیز دوره آموزشی لینوکس اسنشیالز. خب با قسمت اول از کارگاه‌های در واقع کار با لینوکس در خدمتتون هستیم. میخوایم بهتون بگیم که چجوری لینوکس رو دانلود بکنید و نصب بکنید. شاید خیلی نکات باشه که خیلی جاها نمیگن هستن. این قسمت و چند قسمتی که در آینده خواهیم گفت در ادامه این دوره بحث نصب کردن لینوکس هست که در دوره آموزشی لینوکس اسنشیالز در واقع عنوان کردیم که ما در واقع چیزی به نام نصب کردن لینوکس رو در این دوره نداریم. خب اما شما قرار هستش که با لینوکس کار بکنید، نمیتونید که با هیچی کار بکنید. به خاطر همین شما باید نصب لینوکس، محیط لینوکس رو کامل بشناسید، درک کنید و روش های مختلفی که میشه از لینوکس استفاده کرد. خب اما نکته اینجاست که شما در واقع توی این ویدیو آموزشی دانلودش رو هم یاد میگیرید، چون اکثر دوستانی که لینوکس رو دانلود میکنن میرن از وبسایت های ایرانی دانلود میکنن. بعد از اینکه دانلود کردن با یه پسوندهای مواجه میشن که غریبه است براشون. توی این ویدیو آموزشی ما نحوه پیدا کردن لینوکس هایی که به صورت رایگان هستند، پسوند فایلی که مورد استفاده است برای فایل های ویندوز و لینوکس موقع دانلود، نحوه استفاده از این پسوندها و همچنین نصب کردن لینوکس در محیط مجازی VMware ورک استیشن رو به شما یاد میدیم. با محیط لینوکس کمی آشنا میشیم، لاگین پرامپتش و فرایند نصبش رو با هم میبینیم و در عین حال به شما یاد میدم که یک ابزاری رو به نام در واقع VMware Tools داخل لینوکستون نصب کنید که الان نیازی نیست بدونید چی هستش و الزامی هم نداره. فقط از الان آمادگیشو داشته باشید که گیج نشید، فقط در حد اینه که کار شما رو برای یادگیری راحت بکنه. توی ویدیوهای بعدی راجع به نصب لینوکس توی ویندوز صحبت میکنیم از طریق ابزاری به نام در واقع لینوکس ساب سیستمز برای ویندوز و در نهایت ببینیم چجوری شاید روش‌های دیگه نصب لینوکس رو هم فرصت کردیم و گفتیم. با ما باشید، بریم سراغ دانلود و نصب سیستم عامل لینوکس بر روی VMware ورک استیشن به عنوان یک ماشین مجازی. خب دوستان، برای دانلود کردن لینوکس هیچ جای فارسی هیچ جا نمی نویسید دانلود فلان چیز، چون لینوکس رایگان هست و نسخه ها یا توضیح هایی که ما میخوام باش کار بکنیم هم رایگان هست. کافیه اون عبارت رو داخل گوگل بنویسید. اگر لینوکس اوبونتو میخواید دانلود، اوبونتو دسکتاپ واردش میشید، لینک دانلود هست. دانلود دبیان واردش میشید، اصلا یا به صورت FTP سرور یا به صورت فایل تورنت یا به صورت در واقع روش های مختلف برای دانلود هست. کلیک میکنید و یک فایل ایزو رو در اختیار شما قرار میده. ببینید به همین راحتی اوپن سوزه صفحه دانلودش میرید، سنتوس صفحه دانلود داره. لینوکس مینت با دسکتاپ های مختلفش که پیش‌فرض داره برای دانلود هست. یعنی خیلی جالبه، لینوکس مینت تنها لینوکسی است که من تا حالا دیدم موقع دانلود خودش دسکتاپ یا محیط های مختلف دسکتاپی مثل سینامون، میت، ایکس فیس و چیزهای دیگه رو پیش‌فرض میده. در واقع محیط کاری با اشکال مختلف رو به شما پیشنهاد میده. شما بعدا متوجه میشید که شما میتونید دسکتاپ های مختلف رو برای لینوکس نصب بکنید. کالی لینوکس به همین سادگی میاد اینجا میزنید کالی و دانلود، نیازی نداره که کاری بکنید. فقط یک نکته رو که باید در نظر داشته باشید، فدورا، اسلک‌ویر و در نهایت راکی لینوکس، تمام اینها اگر میخواهید بدون مشکل باشون کار بکنید حتما با VPN وصل بشید و کاراتو انجام بدید. خدا بخواد انقدر زیرساخت کشورمون عالی هستش تو حوزه اینترنت که هر گندی تونستن توی حوزه زیرساخت زدن. به همین دلیل اصلا قابل اعتماد نیست. جایی ممکنه اینا تحریممون کرده باشن، بعضی اوقات خودمون تحریم میکنیم. پس مستقیم برید از سایتش دانلود کنید. دیگه نشدم مشکلی نداره، از سایت ایرانی هم میتونید دانلود کنید. هر کدوم از اینها رو که دانلود بکنید یک فایل به شما میده با پسوند ISO. خب سعی کنید نسخه های استیبل رو دانلود بکنید و نسخه AMD 64 نسخه 64 بیتی، X86 یعنی نسخه 32 بیتی، ترجیحاً نسخه های 64 32 بیتی رو دانلود بکنید. خودش پیشنهاد میده. مثلا اینجا رو ببینید توی سنتوس X86 64 یعنی هم 32 بیتی هم 64 بیتی نصب میشه. خب حالا اینکه چرا X86 خودش فلسفه‌ای داره، تو قسمت سخت افزارها معماری سی پی یو بهش میرسیم. لینوکس مینت و خب من اینا رو دانلود کردم، برای خودم دارم. هر کدوم از اینها رو کلید دانلود رو که بزنید یک فایلی با پسوند ISO به شما میده. این کالی لینوکس هستش
به راحتی میتونید بیاید اینجا دانلود بکنید. یه نکته ای رو بگم برای اون دوستانی که سیستم عامل های امنیتی رو دانلود میکنن، یعنی سیستم عاملی که کار هک و نفوذ میکنن، معمولا یک فایل وقتی میخواید دانلود بکنید، حالا نسخه 32 بیتی 64 بیتیش، یک رشته به شما میده که یک اسم اینجا نوشته SHA 256 سام، یک رشته به شما میده. این اصطلاحاً بهش میگن هش. این برای زمانی است که شما میخواید مطمئن بشید فایلتون دستکاری نشده یا تخریب نشده. بعد از اینکه فایل ISO تون رو دانلود کردید، یک سری ابزار هستن هش کلکیولیتور یا چی میگن، محاسبه‌گر هش. فایلتون رو داخل اون نرم افزار میندازید، یک رشته خروجی میده به شما. خب اون رشته باید دقیقاً مشابه این رشته‌ای باشه، این عددی باشه که اینجا هست. حتی یک بیتش نباید تغییر بکنه. معماری هش، کاربرد هش ان تو دوره‌های امنیت می‌خواید برای اینکه مطمئن بشیم هیچ دستکاری روی دیتای شما نشده. توی مواردی که ما کار با لینوکس های امنیتی داریم یا ابزارهای امنیتی داریم، حتما چک کردن هش که تغییری توش اعمال نشده باشه مهم هستش. فدورا رو به همین راحتی میتونید دانلود کنید. یک نکته رو بگم راجع به بعضی اوقات ممکنه یک کلمه‌ای رو ببینید به نام لایو. سیستم عامل های لایو سیستم عامل هایی هستن که نیازی به نصب شدن برای کار کردن ندارند. شما هم می توانید از همین امروز میخواید لینوکس کار کنید به صورت لایو کار بکنید. خب اما من ترجیحم اینه که نصبش رو هم یاد بگیرید. لایو یعنی چی؟ یعنی که شما روی یک فلش مموری یا روی یک DVD یا CD، الان دیگه CD معمولا اندازه نمیشه، خب میایید اصطلاحاً اون سیستم عامل لایو رو قرار میدید و وقتی که به سیستمتون متصل میکنید میگید که از روی اون CD یا فلش مموری بوت بکنه. سیستم عامل بدون اینکه نیاز به نصب داشته باشه به صورت زنده اصطلاحاً لایو میاد بالا و یک سیستم عاملی شما دارید که نصب نشده و از طریق بیشتر حافظه رم شما داره اجرا میشه. اوکی، این رو هم واژه لایو تو ذهنتون باشه. از تمام سیستم عامل ها معمولا به صورت لایو میشه استفاده کرد. خب حالا خیلی کاربرد داره، بعدا متوجه میشید تو بحث کشف جرایم رایانه‌ای، تو بحث اطلاعات بازیابی اطلاعات، تو اینا خیلی کاربرد داره. فقط واژه‌اش رو دیدم. سیستم عامل استکور رو ببینید بچه‌ها، همون سیستم عامل عجیب و غریبی که گفتم ساپورت نمیشه، اصلا سایتش میرید حالتون بد میشه. خب اینقدر داغونه، چون واقعا کسی پشتش و یک سیستم عامل فوق العاده در واقع تخصصی هست. حداقل تخصص من نیست بخوام با این کار بکنم و چیزی رو توسعه بدم داخلش و مورد علاقه من نیست. و سیستم عامل راکی که تقریبا جایگزین سیستم عامل سنتوس شده و از این به بعد احتمالا شما باید یاد بگیرید که از این استفاده بکنید. مینیمال حداقل حجم رو داره تو فایل هایی که میخواید دانلود کنید. DVD معمولا ابزارهای لینوکس رو به صورت کامل پکیج داخلش داره. بوت در واقع سیستم عاملی هست که به صورت بوت میشه. ببینید چی شده، نمیدونم این بوت چیه، چرا دروغ بگم، نمیدونم بوت چیه. فایل تورنتش هست و چکسام همون فکر کنم مقداری باشه که چک بکنیم هشش درست هست یا نه. اون فایل هشش هستش. خب پس تو ذهنمون بود که چی هستش رو دانلود کردیم. من برم تو پوشام نشون بدم که چه اتفاق افتاده، چیا رو دانلود کردم. دوستان من به صورت معمول لینوکس هام رو نگه میدارم روی هارد. خب اگر میخواید روی یک فلش مموری لینوکستون رو بوتیبل کنید، بعد از اینکه دانلود کردید، ببین من سیستم عاملای دبیان هم مبتنی بر دبیان هم اینجا لیست هست، زورین، دوبونتو، مینت، دبیان، همه اینا پسوندش ISO. اگه این رو میخواید روی در واقع فلش مموری یا DVD رایت بکنید، یک ابزاری هست به نام روفیوس. پوفیوز نیست، بازم سری قبل گفتم روفیوس. خیلی ساده اجراش میکنید. خب اینجا فایل ایزوتون رو انتخاب میکنید، اینجا فلش مموریتون رو خودش میاره و استارت رو میزنید. بعد از اینکه تموم شد فلش مموری شما یا دیویدی شما بوتیبل میشه و میتونید از طریق اون نصب رو انجام بدید. اگر فایل ایزو رو گرفتید نمیدونید باهاش چیکار بکنید. اگر اون مقدار هش رو هم میخواد چک کنید، باز همونه، میاد یک ابزاری هست به نام هش مای فایلز رو انتخاب میکنید، فایلتون رو اینجا در واقع آپلود میکنید. حالا مثلا من همین رو میندازم اینجا، ببینید هش SHA 256 کجاست، SHA 256. خب مثلا اینجا اگر اون فایل کالی لینوکس رو بگیرید، اون رشته‌ای که اونجا هست با این رشته‌ای که اینجا محاسبه می‌کنید باید یکسان باشه تا فایلتون مطمئن باشه که سالم هست و در واقع دستکاری نشده. این به همین سادگی. من سیستم عامل‌های فدورا بیس رو اینجا طبقه بندی کردم. سیستم عامل‌های امنیتی لینوکس هم رو، اینا که برای کرنل از مستقیم از کرنل لینوکس کامپایل شدن رو جدا گذاشتم و اینجا هم اونایی که سیستم عاملایی که تو حوزه هک و امنیت و نفوذ بیشتر استفاده می‌کنم. جالب بدونید مثلا اینجا سیستم عامل سامورایی اصلا در قالب فایل ایزو اجرا نمیشه. خودش یک ماشین مجازی است که توی وی ام ور اجرا میشه و محتویاتش این هست. اگر یه بار این رو دیدید تعجب نکنید، این برای خودش برای ماشین مجازی آماده شده. یا توی قسمت‌های قبل گفتیم
گفتیم اینستالرش ماشین مجازی. خب بریم سراغ فرایند نصب لینوکس در نرم افزار وی ام ور ورک استیشن. من نرم افزار وی ام ور ورک استیشن رو نصب کردم. بچه یک دوره جداگونه داره، واقعا بحثش نیست که اینجا بریم فقط عین کارهایی که من میکنم رو انجام بدید. اگر دوست دارید واقعا راجبش بدونید، یک دوره با عنوان آموزش وی ام ور ورک استیشن تو سایت هست، میتونید تهیه بکنید. خب میخوایم ماشین مجازیمون رو ایجاد کنیم. از منوی فایل نیو ویرچوال ماشین رو انتخاب میکنم. ترجیح هم گزینه کاستوم هست چون یه سری توضیحات میخوام بدم. گزینه کاستوم رو انتخاب میکنم، نکست رو میزنم. هیچ تغییری اینجا نیاز نیست بدم. نکست رو میزنم. اینجا میگم سیستم عامل رو بعداً نصب میکنم. میتونید اینجا خودتون سیستم عامل بهش معرفی کنید. من میگم سیستم عامل بعداً معرفی میکنم. شما اینجا باید توضیح یا اون نسخه ای از سیستم عاملی که میخواید نصب بکنید رو بین این لیست انتخاب کنید. ببین اکثر لینوکس ها نسخه های مختلف لینوکس اینجا هست و من اوبونتو 64 بیتی میخوام نصب بکنم در وهله اول. خب دقت کنید این انتخاب من اینجا هیچ ربطی به این نداره که این سیستم عامل رو بیاد برای من وی ام ور نصب بکنه. این صرفا وقتی که من میزنم اوبونتو 64 بیتی، تنظیمات ماشین مجازی منو از لحاظ منابعی مثل رم، سی پی یو، هارد دیسک و فلان طبق پیشنهادی که اون سازنده این سیستم عامل داده برای من در نظر میگیره. یعنی مثلا گفته حداقل 4 گیگ رم میخواد، الان من ادامه برم 4 گیگ رم میگیره. اوکی، نکست رو میزنم. اینجا مسیر ذخیره شدن این رو میزنم، اوبونتو 64 بیتی نکست. رم در واقع سی پی یو و هسته‌هاش رو من حالا دو تا انتخاب میکنم. سی پی یو قوی هستش، 4 تا در واقع هسته در اختیارش قرار میدم. نکست رو میزنم. پیش‌فرض 4 گیگ رم داره. من برای اینکه سرعت کارم بره بالاتر میرم روی 8 گیگ رم میدم بهش. مثلا رم از سیستم اصلی میگیره. خب برای اینکه اینترنت داشته باشیم معمولا اگر تنظیمات شبکه رو بدونید توی وی ام ور، که توی دوره آموزشی وی ام ور تنظیمات شبکه گفتیم، تو حالت بریج وقتی قرار بدید اینترنت خواهید داشت. نکست رو میزنم. نکست رو میزنم. نکست رو میزنم. اینجا کاری نیست که بخوایم راجعش فکر کنیم. نکست رو میزنم. اینجا من ترجیح همینه که توی یک تک فایل ذخیره بشه. هارد دیسک من 20 گیگ خواهد بود. نکست رو میزنم. فایل در واقع دیسک مجازیم ایجاد میشه و وقتی فینیش کنم در واقع ماشین مجازی من یک پی سی خام برای من ایجاد شده که آماده است که روش لینوکس رو نصب کنید. یعنی من وقتی این رو اجرا بکنم، شما دقت بکنید اینجا چه اتفاق میفته. یک سیستم خام هست، یک سیستم خام. من الان دارم راست کلیک میکنم، اینجا پاورش رو شات داون میکنم یا پاور آف میکنم، سیستمم رو خاموش میکنم. اوکی، حالا من باید دیویدی نصب لینوکسم رو داخل این دستگاه بذارم به صورت مجازی دیگه. دیویدی رو انتخاب میکنم اینجا و بعد توی قسمت دیویدی فایل ایزو رو انتخاب میکنم. اینجا توی اون لینوکس هایی که دارم من ترجیحم اینجا است. هر چقدر تقریبا توی دوره ما هیچ نسخه‌ای فرق نمیکنه. من نسخه 18.04 اوبونتو رو انتخاب میکنم، 64 بیتی هستش، نزدیک 2 گیگ هست. اوپن میکنم و کار دیگه فکر نمی‌کنم اینجا داشته باشم. اوکی میکنم و وقتی که الان ماشین مجازیمون رو روشن بکنم میره فرایند نصب لینوکس من رو آغاز میکنه. پاور رو آن میکنم و میریم سراغ فرایند نصب لینوکس. خب من اینجا میخوام لینوکس رو نصب بکنم. گزینه اینستال اوبونتو رو میزنم. زبان پیشفرض من انگلیسی هستش. در واقع ویژگی های کیبورد هستش. کانتینیو رو میزنم. کیبورد من انگلیسی خواهد بود. نصب پیشفرض رو قرار میدم نورمال. راجع به گزینه‌های دیگه صحبتی فعلا نداریم. میتونیم حداقل نرم افزارهای ممکن رو روی این نصب بکنیم که من نیاز ندارم. من میخوام پکیج های نرم افزاری بیشتری نصب بشه و قرار نیست زیرو بمش رو در بیاریم فعلا یا به وای فای چیزی وصل بشیم. کانتینیو رو میزنیم. اینجا خیلی مهمه دوستان، حواستون باشه. چرا ما تو ماشین مجازی نصب می‌کنیم؟ برای اینکه اطلاعات اگر رو دیسکمون داریم، ویندوزی داریم، عکسی داریم، اطلاعات داریم، پاک نشه. این گزینه رو اگر پیش‌فرض انتخاب بکنید، کل هارد دیسکی که بهش معرفی کردید حذف میشه. خب اطلاعاتتون از بین میره. اما چون ماشین مجازی من مشکلی ندارم و بدون ریسک این کار انجام میدم، میذارم اینستال بشه. خب وارنینگش دیدید، میگه کل اطلاعات شما حذف خواهد شد. کانتینیو. در ماشین مجازی من این رو دارم انجام میدم. اینجا میگه لوکیشن یا محل در واقع قرارگیری تو انتخاب کن. یه نکته ریز داره اینجا دوستان، اگر ایران قرار بدید، معمولا دسترسی ایران به منابع خارجی اینجا وقتی قرار بدید، ما یک سری در واقع
چی میگن سرور داریم توی دنیا که منابع لینوکس رو توضیح میکنن. سرورهای خاورمیانه با سرورهای آسیای میانه با سرورهای آمریکا فرق داره. من ترجیحم این هستش که ایران رو برای این کار انتخاب نکنم، چون معمولا زیرساختمون خیلی مشکل داره و اختلالاتی ممکنه در ارتباط با این سرورها بخوریم. معمولا این رو قرار میدم، نیویورک رو قرار میدم که لینک های سرورهایی که برای من قرار میده لینک های سرورهایی باشه که اونجا باشن و قابل اعتماد تر باشن. کانتینیو رو میزنم. اینجا اسم خودم رو می‌نویسم محمد نصیری، مبتنی بر اسم خودم. اسم ماشین مجازیمونم کامپیوتر، در واقع کامپیوترمونم طراحی کردش، اما من اسم کامپیوترم میخوام بذارم توسینسو اسمشو بذاریم اوبونتو داش وی ام. خب اوبونتو داش وی ام، خب درسته. آره اسم ماشین مجازی رو گذاشتم. اسم نام کاربری که من معمولا انتخاب میکنم به نام یونیتی هستش. حالا میتونم اسم کاربری، یه پسورد میذارم برای این رو توی ویندوز هم دارید. وقتی ویندوز هم میخواید نصب کنید نام کامپیوترتون، حالا جدیداً ویندوز نمیپرسه، نصب میکنه بعدا میتونید تغییر بدید، ولی نام کاربری اینا رو میپرسه. کانتینیو رو میزنم و میره برای فرآیند نصب. من هیچ پرتی زمانی این وسط برای شما ایجاد نمیکنم. هر جا احساس کنم که زمان بر هست سرعت ویدیو رو بالا میبرم و صحبت نمیکنم. منتظر میشم نصب بشه تا ادامه ماجرا رو داشته باشیم. خب لینوکس ما نصب شد. ریستارت رو میخوام بزنم. فقط یک نکته اینجا بگم دوستان، چرا توی دوره لینوکس اسنشیالز نصب لینوکس رو نمیگه؟ چون نصب لینوکس های مختلف متفاوت است. من الان اوبونتو دسکتاپ رو نصب کردم برای آموزش برای شما، خب اما وقتی میرید مثلا سیستم عاملی مثل سنتوس، رد هت یا مثلا سیستم عامل اوپن سوزه یا چیزهای دیگه که خواص سروری دارن رو نصب میکنید، نصب های مختلف و تنوع در واقع نصب چی میگن گزینه‌های مختلفی توی نصب براتون میاره. یکی از گزینه‌هایی که ممکنه ببینید گزینه تکست مود هستش، یعنی اصلا رابط گرافیکی برای لینوکس نصب نخواهد شد. اینو مد نظرتون باشه. پس توضیح‌های مختلف لینوکس روش‌های نصب مختلفی ممکنه داشته باشن، اما کلیات یکسان هست. ما نمیتونیم تک تک اینها رو به شما بگیم. ریستارت میکنیم و الان میگه که دیویدی رو بردار از رو سیستم که دیگه بوت نشه. ببینید نمیشه please remove the installation medium. چیکار میکنیم؟ خب اینجا ببینید الان موس من بیرون نمیاد از تصویر. من دارم تکون میدم، موسم بیرون نمیاد. کلیدهای کنترل آلت رو میزنم و موس من بیرون میاد. کنترل و آلت. میام روی ماشین مجازیم راست کلیک میکنم، ستینگز رو میزنم، میام اینجا و دیویدی رو خارج میکنم. به همین راحتی دیویدی رو الان خارج کردم. الان دیویدی توش وجود نداره. حالا اگر میخواید ریست بشه کنترل آلت اینسرت همون نقش کلید ریست رو داره برای این. خب اگر کار نکرد که الان کار نمیکنه برای من، راست کلیک میکنید روی این و ریست یا ریستارت رو میزنید برای ماشین مجازی. حالا لینوکس من بوت میشه و میاد بالا. یه سری نکات رو من بگم و در واقع هنوز کار داریم توی این نصب لینوکس تا آماده بشه بتونیم کارامون رو انجام بدیم. پس دوستان این بعد از اینکه لینوکس ما میاد بالا، شما این محیط رو میبینید، شبکه‌مون بس شده، نام کاربری نیستین، اسم من هستش. پسورد رو باید بدم. اوکی، پسورد رو زدم، ساین این رو میزنم یا اینتر رو میزنم و وارد محیط لینوکس هم میشم. خب حالا دقت کنید، خودش اولش میاد مثل ویندوز رید نصب میشه، یه ویزارد داره میگه اینجا چیه اونجا چی داره، میگه مثلا فعالیتاتو اینجا میتونی ببینی، اینجا فایل منیجرت هستش، میتونی عین مثلا مای کامپیوتر ویندوز هستش، اینجا برنامه ها رو میتونی ببینی مثل منوی استارتمون هستش، تاریخ رو داریم، فایل ها رو داریم، فلان رو داریم، تنظیمات شبکه رو داریم اینجا مثلا انجام میشه و محیط های مختلف. نکست رو میزنیم، میتونیم بگیم در واقع آپدیت و بروز رسانیش رو مثلا میتونه انجام بده، مثل ویزارد هستش، نکست و دال. خب این محیط
کلی لینوکس هست. دقت کنید کادر من چقدر کوچیکه. خب کادر من کوچیکه، ساعتم درست نیست مثلا و خیلی از چیزهای دیگه و من ممکنه وسط کار نیاز داشته باشم که یک سری فایل رو از ویندوز دسکتاپم کپی کنم بیارم اینجا یا برعکس. این امکان الان وجود نداره. ببینید اندازه میز کار من اینجوری هستش. خب اپلیکیشن ها رو اینجا میتونید بزنید تست بکنید. من دستوراتم رو در محیط لینوکس باید در یک جا وارد بکنم. اوکی، اگر پیشفرض شما حالت تکست مود رو نصب کرده باشید، اصلا این محیط گرافیکی رو ندارید که دستور بزنید. اوکی، ببینید دیگه مرورگر رو داریم، فایرفاکس رو داریم، ایمیل کلاینتتون داریم، فایل منیجر عین در واقع مای کامپیوترمون هستش، دانلود، دسکتاپ، فلان فلان فلان، همه اینا هستش. مثل نرم افزار آفیس رو داریم، لیبر آفیس رو داریم که حالا نشون میدیم فایل‌های آفیس رو هم ممکنه باز بکنه براتون، نرم افزارهای وی ام ور، آمازون و در نهایت اپلیکیشن مختلفی که براش وجود داره. من اگر بخوام دستورات خط فرمانم رو در لینوکس وارد بکنم، در محیطی به نام ترمینال باید وارد بکنم. کافیه تو این قسمت اپلیکیشن یه تر خالی بنویسیم. ببخشید تر نزنیم، تر زدیم، تر رو بنویسید، تر نزنید. خب این تر رو نزنید، ای خدا تر شد. حالا تر که نوشتید ترمینال باز میشه و اینجا روش کلیک میکنید، این ترمینال شما باز میشه. خب این محیطی هست که 100% نمیخوام 100% خیلی چیزه، 95% کار ما تو این محیط هست که این محیط بهش میگیم ترمینال. خب من حالا یه ذره زوم این بکنم، یه ذره بزرگتر بشه. خودش توضیح داده، میگه اگر دستوری رو میخواید با دسترسی بالاتر اجرا بکنید، حتما ابزار در واقع دستور سودو رو ابتداش بذارید. من یه قالب اینجا یه توضیح کوچیکی بدم. وقتی علامت دلار هستیم وسط، یعنی کاربر ما یه کاربر عادی هستش. اگر علامت هشتگ بود یعنی کاربر ما کاربر روت یا همون ادمنستراتور هستش با بالاترین سطح دسترسی. اینجا اسم کامپیوترمون هست اوبونتو وی ام @، و اسم یوزرمون. خب این قالب به صورت کلی یادتون باشه، بعداً راجع به همه اینا کامل مفصل صحبت خواهیم کرد. دستورات زیادی هست که شما میتونید استفاده بکنید اینجا. من فقط یک چیز رو میخوام به شما بگم، استثناءً ما میخوایم اینجا یک نرم افزار رو داخل لینوکسمون نصب کنیم به عنوان در واقع یک ابزار مکمل از شرکت وی ام ور که یک سری امکانات با آمده. یکی اینکه من بتونم کپی پیستم رو مستقیم از دسکتاپ لینوکسم به دسکتاپ ویندوزم و برعکس انجام بدم، ساعتم با سیستم یکی بشه و دسکتاپم اندازه‌ای بشه که مثلا من بزرگ که میکنم اینجا رو با بزرگ کوچیک شدن این در واقع اون اندازه بشه، اون مشکل موسم حل بشه. خب چجوری میتونم این کار رو انجام بدم؟ خب یه لحظه به این دقت کنید. من اول میام راست کلیک میکنم روی اوبونتو خودم، راست کلیک میکنم، یه قسمت نوشته اینستال وی ام ور تولز. اینستال وی ام ور تولز رو که بزنم داخل ماشین مجازی من یک پیغام میاد که وی ام ور تولز اینجا اومد. خب من کافیه روش کلیک بکنم باز بشه. اینجا یک پکیج هست، راست کلیک میکنم، کپیش میکنم، کپی میکنم کجا؟ روی دسکتاپم. خب پیست که کردم روی دسکتاپم، باز راست کلیک میکنم روش، میگم اکسترکت کن. فکر کنید یه فایل رر هست که اکسترکت کن، همینجا اکسترکت کن بیاد. خب حالا من میتونم همینجا بگم ترمینال رو همینجا باز بکنه یا با استفاده از خط فرمان برم. میخوام چون عادت کنید شما ترمینال رو بزنید همین مسیر باز میشه براتون، ولی برای اینکه عادت بکنید و کاراتون رو درست و درمون انجام بدید، من اینجا اگر شد ترمینالمو باز میکنم. اینجا دستور ls لیست میکنه فایل هایی که وجود داره. بعضی از دستورات داخل لینوکس خروجی دارن، بعضی ندارن. ls لیست فایل ها رو به ما نشون میده. میبینیم که ما یه پوشه ای داریم اینجا به نام دسکتاپ، توی دسکتاپمون کپیش کردیم. cd مخفف change directory هست. دی بزرگ رو وقتی بزنم، ایو بزنم، کافیه کلید تب رو بزنم تا دسکتاپ رو برای من پر کنه خودش. اصطلاحا به این قابلیت میگن اتو کامپلیشن، خودکار پر کردن در لینوکس. عجله نکنید، هول نکنید، نرسیدیم به این درس. من استثناء دارم میگم ولی کرم دارم، وقتی میرسم به یه چیزی باید توضیح بدم. اینتر میکنم، وارد اون پوشه میشیم، دوباره ls میگیرم، اینم آها یه دونه فایل زیپ بودش tar.z، یه دونه فولدر به نام VMware Tools که آبی رنگ اینجا. خب cd الزامی نه رنگا اینجوری باشه، توی اوبونتو برای آموزش اینش خوبه که رنگا رو تفکیک میکنه. وی رو که بنویسم، ام بزرگ که بنویسم، تب رو که بزنم، فولدر رو برای من باز میکنه و اینتر میکنم. رفتم داخل اون فولدری که بعد هست، ls رو میزنم، میبینم یه فولدر دیگه هستش بیشور، cd فاصله vm تب، دوباره
داخل فولدر شدم. الان که ls بگیرم یه سری فایل میبینم، یک نرم افزاری رو من میخوام نصب کنم. اینجا یک نرم افزار اجرایی هست که با رنگ سبز رنگ توی اوبونتو مشخص شده با پسوند PL، اگر اشتباه نکنم زبان برنامه‌نویسی پرل هست. همون کلاینت یا اون ابزاری هست که اون امکانات به ما میده، کپی پیست کردن و تایم سینک کردن و صفحه اندازه شدن و گرافیک و اینا رو. چجوری نصبش کنم؟ کافیه بنویسم، چون میخوام با دسترسی میخوام نصب کنم یه چیزی رو، باید با دسترسی ادمین این کار انجام میدم. دستور سودو رو اولش میزنم، نقطه اسلش رو میزنم، وی ام رو که بنویسم، تب رو بزنم، خودش تنها فایل اجرایی که با این شروع میشه رو انتخاب میکنه. دوستان معمولا اگر با سویچ داش دی این رو بزنید اینتر بکنید، باید خودکار نصب بشه، به سوالاتش پاسخ بده. اما چون من میدونم بعضی جاها ممکنه به اختلال بخوره با سویچ داش دی کار نکنه پاسخ و سوالاشو، اینتر میکنم. هر جا دیدید یه چیزی خواست یس رو بزنید، کلید وای یعنی تایید. خب من پسوردمو یه بار دیگه اینجا میزنم، خب اینجا میزنم یس، اینو نمیخواد، هر جا یس نو بود یس رو میزنم. خب اینتر اینتر وای یس، اینتر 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 یس یس. به محض اینکه نصب بشه تفاوت شما متوجه میشید که چه اتفاقی میفته روی ماشین مجازی شما. ببینید چه اتفاقی افتاد. دسکتاپ من بزرگ شد. بله دسکتاپ من بزرگ شد و خیلی اتفاقات قشنگ افتاد. خب دسکتاپ من بزرگ شد. الان در واقع اندازه‌ای هست که من به راحتی بتونم کار کنم. اگر صفحه‌ام فول اسکرین بکنم متناسب با نیاز من، این بالا رو ببینید، فول اسکرین رو میزنم. خب فول اسکرین کجایی؟ فول اسکرین بشه خودکار اون وی ام ور تولز باعث میشه که این صفحه من بزرگ بشه و الان ببینید اگه من ترمینالمو باز کنم به این قشنگی میشه. خب دو تا دستور رو هم میگم و بعد این ویدیو تمام میشه تا ان شاءالله ویدیوی بعدی مراجعه به خیلی از موارد دیگه. کلیر رو که بزنید صفحه پاک میشه، CD خالی برمیگرده به ریشه اون جایی که بوده، در واقع سی کلیر، دوباره کلیر. خب صفحه من پاک شد، آماده ای. من یه دونه دیگه دوباره عادت کنید، میخواید کار بکنید زوم این بکنید، کنترل پلاس پلاس من اینجا نمیتونم بذارم که زوم بکنید که راحت بتونید کار بکنید. من به این شکل کار خواهم کرد. خب امیدوارم مورد توجه شما قرار گرفته باشه. دیگه با گزینه‌های معمولی که توی لینوکس بود آشنایی پیدا کردید، دستورات خلاصه رو پیدا کردید، مشخص شد تکست مود چه، جی او آی چیه و موارد دیگه. این دسکتاپ یا این محیطی که شما دارید میبینید محیط اختصاصی هست که برای سیستم عامل اوبونتو خودش در واقع اون مجموعه اوبونتو طراحی کرد. به این دسکتاپ به این شکل و شمایل اصطلاحاً میگن یونیتی. خب توی سیستم عامل دیگه ممکنه این شکل وجود نداشته باشه. من اشکال دیگه رو هم نشونتون میدم، مثلا دسکتاپ KD، دسکتاپ نوم، دسکتاپ ایکس فیس، دسکتاپ های دیگه ای وجود دارن که یاد بگیره. اما یه نکته دیگه رو هم بگم و بریم. دوستان برای اینکه همیشه شما ممکنه یه سری اشتباهات انجام بدید و به مشکل بخوره سیستمتون، از VM ماشین مجازی اصطلاحا میتونید اسنپ شات بگیرید. اسنپ شات یعنی از وضعیت فعلی یک بکاپ میگیره، هر اتفاقی روش بیفته من میگم اسنپ شات به حالت اولیه برگردونه. کافیه اینجا راست کلیک کنید، اسنپ شات بیاریم، تک اسنپ شات. من معمولا مینویسم را یا خام، را او بون توی 16 ببخشید 18. این رو که بزنم 1% شروع میکنه پر شدن. این که 100 شد شما یک اسنپ شات کامل از سیستم عامل لینوکس دارید که هر اتفاقی براش بیفته برمیگردونید به حالت اولیه. مقدار زمان میبره تا اینو بگیره. چه زمانی خوبه؟ شما یک اسکریپتی رو میخواید به صورت مخرب اجرا بکنید، یک بدافزار رو میخواید تست بکنید، یک ویروس رو میخواید تست بکنید، میدونید که سیستمتون رو ممکنه دچار اختلال بکنه، این کار رو انجام بدید خیالتون راحت تر میشه. یا میخواید سناریوی لینوکس انجام بدید دوستان، سناریوتون ممکنه خراب بشه یا اصلا وقت نکنید کاملش بکنید، تا نصف کار میخواید انجامش بدید، میاد اسنپ شات میگیرید از اون وضعیتی که وجود داشته در ادامهش رو انجام میدید، یا قبل یا بعد. دکمه غلط کردن به زبان ساده دیگه، این رو تو ذهن داشته باشید. برای برگردوندنش ان شاءالله وقتی که گرفت، چون نمیخوام وقتتون رو بگیرم، میاد اینجا توی قسمت اسنپ شات منیجر و کافیه روی اون کلیک بکنید و گو تو رو بزنید. هنوز کامل نشده، 17% هستش. خب من
این ویدیو رو تمام میکنم. توی ویدیوی بعدی من چند تا لینوکس نصب کردم، در واقع به شما نشون میدم که چجوری ترجیحاً هم لینوکس رو توی هایپر وی نصب بکنیم هم جای دیگه. توی در واقع ویدیوی بعد بهتون نشون میدم که دسکتاپ های مختلف 3-4 تا دسکتاپ و محیطش رو ببینید، عجیب و غریب نباشه براتون. امیدوارم مورد توجه شما قرار گرفته باشه. تا ویدیوی بعد که هنوز تو فرایند نصب لینوکس هستیم و نصب های مختلف رو تست میکنیم، خدا نگهدار.